guys, hope you're all doing well. It's Misa and I'm back again with another fun lesson on learning English through songs. In this lesson, we're going to be going through one of my all-time favorites, Hurt by Christina Aguilera. So go ahead and grab your pen, grab your notebooks, and let's get started. سلام بچه‌ها، من میسا هستم و خوش اومدین به یک درس جذاب دیگه از سری دروس یادگیری زبان انگلیسی با آهنگ، با موسیقی. این بخش از درس‌های ما، این پلیلیست یکی از پلیلیست‌های مورد علاقه خودمه، به خاطر اینکه من یادم میاد بچه‌تر که بودم با همین آهنگا، با آهنگ گوش کردن، آهنگ حفظ کردن خیلی چیزا یاد گرفتم، خیلی لغت یاد گرفتم و کم کم فهمیدن فیلم‌ها و سریال‌ها و برنامه‌های دیگه هم که به زبان انگلیسی بود برام آسان‌تر شد. واسه همین من توی این درس ها یه سری آهنگ های پرمعنی رو براتون انتخاب میکنم که هم مفهوم قشنگی داشته باشه، حس قشنگی بهتون بده، هم این که لغت های جدید با هم دیگه یاد بگیریم. تو درس امروز میخوام یک آهنگ که تقریبا قدیمی هم هست، شاید 10-12 سال پیش هستش، رو با هم دیگه بررسی بکنیم. خواننده‌ش هم یک خواننده بسیار خوش صدا، کریستینا آگیلرا هستش و اسم آهنگش هم Hurt هستش که هم خیلی پرمعنیه، هم موزیک ویدیو بسیار قشنگ داره. قبل از اینکه درس رو شروع بکنیم، اگر که دکمه قرمز سابسکرایب روش کلیک بکنید و زنگوله بغلش رو هم بزنید، شما همیشه اول نفر خواهیم بود که ویدیوهای ما رو میبینید، لذت منیم و کلی مطلب آموزشی خوب از اشیاد میگیرین. بقیه راه ارتباطیمون هم این گوشه هست. برای این درستون عکس تخته رو بردارین، متن آهنگ رو براتون گذاشتم، به علاوه موزیک ویدیوی همین آهنگ که میتونین ببینین و لذت ببرین. یه نکته رو بهتون بگم، خیلی ها بهم گفته بودن میسا چرا درسای آهنگ رو با خود آهنگ به همون یاد نمیدی. بچه به خاطر قوانین کپی رایت من نمیتونم این کار رو بکنم، یعنی اجازه ندارم که این کار بکنم، واسه همین آهنگ رو نمیذارم، ولی براتون توی تلگرام میذارم که خودتون آهنگ رو بشنوید. بریم سراغ درس امروز و این آهنگ بسیار قشنگ و من بهتون میگم که داستان این آهنگ چیه. قبل از اینکه درس رو بخوام بهتون بگم، بچه ها داستان این آهنگ، فضای این آهنگ رابطه بین یک دختر و پدرش رو نشون میده که پدر برای رسیدن دختر به آرزوهاش و اون جایگاهی که الان داره، اون موفقیتی که الان داره، خیلی زحمت کشیده، ولی انگار دختره یه سری چیزا رو فراموش کرده، از فرصتهایی که داشته برای پدرش استفاده نکرده و الان پدرش دیگه نیست که بخواد اون کارهایی که نکرده رو جبران میکنه. خیلی قشنگه. بریم سراغ قسمت اول آهنگ. Seems like it was yesterday when I saw your face. Seems like it was yesterday when I saw your face. انگار همین دیروز بود که صورتتو دیدم. You told me how proud you were, but I walked away. You told me how proud you were, but I walked away. بهم گفتی که چقدر بهم افتخار میکنی، ولی من رفتم، یعنی نادیده گرفتم، توجهی نکردم. I walked away. نادیده گرفتم، توجهی نکردم. If only I knew. این if only I باشه، بچه جا به جا شده. If only I knew what I know today. If only I knew what I know today. اگه واقعا اون موقع میدونستم چیزی رو که الان میدونم. بچه ببینید این جمله انگار ناتمومه. اگه واقعا میدونستم که قراره اینجوری بشه، به این اینجوری میتونم معنیش بکنم که به فضای آهنگ بیاد. So if only I knew what I know today. اگه واقعا، اگه فقط میدونستم چیزی رو که الان میدونم، دیگه نمیرفتم، بی توجهی نمی کردم. Okay? I would hold you in my arms. I would take the pain away. تو رو تو آغوشم میگرفتم، تو بغلم میگرفتم. I would take the pain away. این درد رو بیرونش میکردم، درد رو از بینش میبردم. میبینیم بچه ها الان if you were here، اگه تو اینجا بودی، I would شرطیه که با هم دیگه کلی کارش کردیم، کلی speaking کار کردیم و غیره. So I would hold you in my arms. I would take the pain away. Thank you for all you've done. مرسی بابت همه یه کارهایی که کردی. Forgive all your mistakes. تمامه اشتباهاتی هم که بوده رو میبخشم. There's nothing I wouldn't do to hear your voice again. هر کاری که بتونم میکنم
که فقط یه بار دیگه یا دوباره صدا تو بشنوم. بچه‌ها there's nothing I wouldn't do. هیچ کاری نیست که نکنم. یا هر کاری بتونم میکنم to hear your voice again. این عبارت خیلی خوبه. There's nothing I wouldn't do. There's nothing I wouldn't do to have you back in my life. هیچ کاری نیست که نکنم که دوباره تو رو مثلا تو زندگیم داشته باشم. Sometimes I want to call you, but I know you won't be there. بعض وقتا میخوام صدات کنم, but I know you won't be there. من میدونم که تو نخواهی بود. تو نیستی که جوابمو بدی. I'm sorry for blaming you. ببخشی که تو رو مقصر دونستم. For everything I just couldn't do. برای هر کاری که نتونستم انجام بدم. And I've hurt myself by hurting you. و من با صدمه زدن آسیب زدم به تو, به خودم صدمه زدم, به خودم آسیب زدم. حالا توی موزیک ویدیوش که ببینی خیلی قشنگه, قشنگ مفهوم آهنگو بهتر درک میکنی. So I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do and I've hurt myself by hurting you. ببخشید که تو رو مقصر دونستم واسه تمام کارهایی که نکردم و من با این کارا جز هم به خودم هم به تو صدمه زدم. Some days I feel broken inside, but I won't admit. Some days, بعضی روزا, I feel broke inside. احساس میکنم از درون شکستم. But I won't admit. اما قبول نمی کنم. Sometimes I just want to hide, because it's you I miss. بعضی وقتا فقط میخوام برم یه جا قایم بشم. چون دلم برا تنگ میشه. چون این تویی که دلم براش تنگ میشه. And it's so hard to say goodbye when it comes to this. وقتی هم که اینجوری میشم خدافزی کردم برام سخته. یعنی نمیتونم از اون شرط بیرون بیام. نمیتونم قبول کنم که نیستی. Would you tell me I was wrong? به میگی که اشتباه کردم. Would you help me understand? کمکم کن بفهمم. به هم بگو اشتباه کردم. کمکم کن بفهمم. Are you looking down upon me? Are you proud of who I am? بچه look down upon someone. Look down upon someone. یعنی با به کسی به چشم این که یه جوری ناکنه که انگار تو بالاتری اون پایین تره. خب حالا با توجه به قسمت دوم Are you proud of who I am? به هم افتخار میکنی یا به این چیزی که الان رسیدم برات مهم نیست, ارزشی نداره. میبینی میخواد تضاد رو نشون بده. به هم افتخار میکنی یا نه حقیرم تو چشت, میخواد اینجوری بگه. There's nothing I wouldn't do. میبینین دوباره این عبارت رو آورد. هر کاری که بتونم میکنم to have just one more chance, که فقط یه شانس دیگه داشته باشم. To look into your eyes, که به چشمات نگاه کنم. And see you looking back, و ببینم که تو هم داری بهم نگاه میکنی. I'm sorry for blaming you. ببخشید که سرزنشت کردم. For everything I couldn't do. برای هر چیزی که نتونستم انجام بدم. And I've hurt myself by hurting you. و من با آسیب زدن صدمه زدم به تو, به خودم آسیب زدم. If I had just one more day, اگه فقط یه روز دیگه از عمرم باقی مونده بود, I would tell you, یا اگه یه روز دیگه داشتم, I would tell you how much that I've missed you since you've been away. بهت میگفتم از وقتی که رفتی چقدر دلم برات تنگ شده. I would tell you how much that I've missed you since you've been away. Oh, it's dangerous. خیلی خطرناکه. It's so out of line to try and turn back time. بچه این turn back. So out of line to try and turn back. To try and turn back time. پس turn back time هستش. Okay, so it's so out of line to try and turn back time. بچه وقتی میگیم this is so out of line, calling me that was so out of line, دیگه این وقتی که به من اونجوری خطاب کردی, اون حرف رو به هم زدی, دیگه این بود که پا تو از حد و مرزت فراتر گذاشتی. خب همیتونه معنی چی باشه؟ Not in accordance with what's expected. وقتی یه چیزی با اون چیزی که به صورت عادی و کل پذیرفته شده جور در نمیاد. خب حالا برای اینکه گیجتون نکنم, It's so out of line. اینجا میتونیم بگیم
خیلی دیگه بعیده نمیشه. چیکار کرد؟ سعی کرد زمانو به عقب برگردون. To turn back time. To turn back time یعنی دیگه نمیشه زمانو به گذشته برگردون. نمیشه زمانو به عقب برگردون. اوکی؟ پس اگه فقط یه روز دیگه داشتم بهت میگفتم چقدر از وقتی که رفتی دلم برای تنگ شده و این خیلی خطرناکه و بعیده نمیشه. چرا؟ چون هر چقدرم سعی بکنم نمیتونم زمان رو عقب برگردونم و دوباره میاد این قسمت آهنگ و آهنگ تموم میشه. خب اینم از درس امروز. واژه و لغت جدید زیاد نشد. It's so out of line. There's nothing I wouldn't do. این بچه ها این عبارت خیلی دوباره مثل تو تخته قبلی هم براتون خط کشیدم. بازم خط میکشم. خیلی عبارت پرکاربردیه. میتونی استفاده بکنی. کاربرد would زیاد داشتیم. و هم این که در کنار اینا یه شعر پرمفهوم و پرمعنی دیدیم که حالا حتی اگه موزیک ویدیوشو ببینین بیشتر میتونین باش ارتباط برقرار کنین. درسی که میگیریم اینه که آقا از فرصتاتون استفاده کنین. اگر که به کسی میخواین بگین دوستت دارم، بابا مامان، بغلشون کنین تا هستن. از فرصتاتون نهایت استفاده رو بکنین که مثل این آهنگ نشین که دیگه فرصت از دست رفته. I can't turn back time. Now you're not here, so I can't say how much I love you, how much I care for you. دیگه اینجا نیستی، نمیتونم بگم چقدر دوست دارم، چقدر برات ارزش قائلم، چقدر بهت اهمیت میدم. از زمانتون نهایت استفاده بکنین، قدر عزیزانتون رو بدونین تا هستن. هر چی میخواییم بگین، هر کار خوبی که میخواییم بکنین، هر حرف خوب میخواییم بزنین و بهشون بزنین. امیدوارم که از این درس لذت برده باشین. اگر آهنگه لطفاً آهنگ‌های پرمعنی به من بگین براتون بذارم، چون من آهنگ‌های امروزی واقعاً 99% هیچ چیز مفهوم خاصی نداره. اگر آهنگ جدید و پرمعنی هستش که دوست دارین براتون بررسی کنم حتما این پایین کامنت بذارین و اگر هم درس دوست داشتین حتما برید موزیک ویدیوشو ببینین که از ویدیوش هم لذت ببرین. Till another lesson. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye bye.